نشین. زردچوبه رو به جای ببخشید شکلات دست بچه هاتون بدین، به صورت کپسولی، به صورت نقل درست کنین. زردچوبه رو غافل نشین. زردچوبه قوی ترین آنتی اکسیدنت و کورتیکوئید دنیا هستش. به اندازه‌ای که زردچوبه 3.5 برابر یه دگزامتازون و بتامتازون براتون کار میکنه. اینقدر زردچوبه قویه. داخل غذاهاتون بریزین، حتی میتونین داخل کپسول بریزین. الان میفروشن کورکیومن، اسم خارجی اون کورکیومنه. کورکیومن رو به صورت تخدیر شده الان به صورت محلول در داروخانه ها میفروشن. قرصش رو بگیرین، TID 3 بار در روز این رو مصرف بکنین حداقل. توجه داشته باشین زردچوبه رو با سیاه دانه، عسل، زنجبیل، دارچین میتونین یه محلول درست کنین و هر 6 ساعت این رو به صورت یا به صورت قاشقی میل کنین یا به صورت شربتی میل کنین. الان هم توی ایران هم الحمدلله اینا رو به صورت استاندارد شده میفروشن. خارجیش هم هست، بهش میگن انتی اکسیدنت سوپرمن تکسچر، یعنی یه ماده‌ای که نقش کار سوپرمن انجام میده. همین محلولی که گفتم داخل این وجود داره یا خودشون مردم میتونن درست کنن. مصرف آب به صورت مداوم در روز 1.5 لیتر 2 لیتر حتما بکنن. بدن هرچی هایدریشن داشته باشه با جنگ با میکروب ها و ویروس ها و باکتری ها و فانگوس ها و کاندیدا ها، یعنی قارچ های مختلف، بدن رو تسهیل میکنه. پس آب خیلی مهمه. حدودا 85 تا 90% تمام سلول های بدن، حتی سلول های سختمون مثل کارتلج ها و قضروف ها در داخل آب شناوره، در داخل آب باید حرکت بکنه. برای آب یک ماده حیاتیه که غافل نشید. سعی کنین آب تصفیه شده به کار ببرید، آب جوشیده به کار نبرید، چون سدیم، پتاسیم، منگزیمشو به هم میزنین. آب یا تصفیه شده از یخچال باشه که تصفیه کن پشت یخچالاتون باشه، یادتون نره. یا اینکه از بطری‌های آب استفاده کنید. تو ایران بهترینش پرایم هستش، نسله هستش، اینا کاملا طبیعیه. توجه داشته باشید غذاهایی که اون سردی رو در بدن به وجود میاره، یعنی اون pH رو میاره پایین، مهمترینش که باید کات بشه. حالا من اگه بگم حرام میگن چرا فتوا دادی، ولی اینا در شرایطی که کرونا گرفتین به نظر حقیق حرام. میل نکنین. گوجه فرنگیه. گوجه فرنگی عالیه، آنتی اکسیدنت خوبه، ولی برای کسی که پروستات داره. الان ما تو این شرایط نمیخوایم. اینا غذاهای سردیه که قدیمی‌ها مادر بزرگا پدر بزرگا گفتن اینا رو مصرف نکنید، سردیه، برای روماتیسم بده، برای درد مفاصل بده، برای التهاب‌ها بده. گوجه فرنگی، بادمجون، شیر، مخصوصا شیر، سرشیر، خامه، پنیر، چاکلت، شکلات، اینها سردی های وحشتناکن. به اینا میگن نایت شید فامیلی، یعنی سایه شوم غذایی. اینا اگر در خانواده‌ای که مشکلات مفاصلی دارن، مشکلات روماتیسم دارن، مشکلات التهابات ریوی دارن، مشکلات دیابتیک دارن، مخصوصا دیابتیک نوع 1 انسولین ریلیتد، بسیار بسیار خطرناکه. شیر یکی از اون فاجعه هایی که هر خانواده‌ای میتونه استفاده بکنه. تا 250 سال پیش، 200 سال پیش گاو و شیر گاو جز تبوها بوده خانم دکتر. الان نگاه نکنیم مالتی بیلیون دلار کورپوریشنه، یعنی مردم به صورت بیزینس دارن استفاده میکنن، مخصوصا شیر گاو. اگر مجبورین که شیر مصرف کنید سویا میلک به کار ببرین، شیر سویا به کار ببرین، یا آلموند. مجبور شدید آلموند هم خوبه، آلموند میلک هم خوبه. آره، برای بچه‌ها آلموند میلک ها یه مقدار الرژیزا هستن. اگر مجبورین که شیر حیوانی به کار ببرید، لکتوز فری به کار ببرید، چون معمولا گلوتون ریاکشن، ماده‌ای به نام گلوتون در بدن هستش که اون الرژیک به وجود میاره. کمترین شیری که میتونین استفاده کنین کامل میلک، شیر کامل میلک میشه چی؟ شتر. شیر شتر رو استفاده کنین، یا نزدیکترین شیر به شیر مادر شیر بز هستش. تو ایران هم شاید پیش پیدا کرد، ولی معمولا شیر رو استفاده نکنین. اصلا شیر ماده‌ای نیست که برای بدن ما ساخته شده. شیر تمام حیوانات دنیا تا 3 ماه 4 ماه 5 ماه بیشتر شیر نمیخورن، تازه شیر مادرشون رو میخورن.
این آدم هستش که میاد تا آخر عمر شیر میخوره. بابا بدن ما شیر نیاز نداره، والا کلسیوم از طریق شیر تامین نمیشه. شما در هفته 2 بار 3 بار براکلی بخورین مصرف یه هفته شیرتون رو تنظیم کردین. شما اگه در روز 3 بار شربت خاک شیر بخورین با سیاه دونه با تخم شربتی، نه تخم ریحونا، تخم شربتی، تمام کلسیوم موجودتون رو تامین میکنه. اگه در هفته 200 گرم پسته، بادام، فندق، نخود، لوبیا خامش بخورین تمام مواد کلسیومی موجودتون رو تامین میکنه. پس بنابراین چیزی رو به بدنتون ندین. دقیقاً شیر نقش همون کرونا رو در بدن نیاز نداریم، والا بلا تا آخر عمرمون شیر نیاز نداریم. حضورتون عرض کنم که صبح که پا میشین کنار رخت خوابتون یه آب ولرم بگذارید داشته باشید. بلافاصله این آب ولرم رو با یه مقدار، یه قاشق عسل، نصف قاشق سیاه دونه میل کنید، یه مقدارم جینجر میشه زنجبیل، اون قاطی کنید. این میشه اون تحرک اولیه انرژی که صبح شما رو تکون میده. یعنی پی اچ 4-5 تون رو در عرض 1 ساعت میتونید تو بدن تغییر بدید. اینقدر مطالب مهم در این خوابیده. بنابراین توجه داشته باشین که از چیزهای دیگه که خیلی براتون مهمه، از غذاهایی که خیلی براتون مهمه، غذاهای گرم، حتما سعی کنید برنج سفید میل نکنید، خانوادتون آلوده کنید. برنج قهوه‌ای میل کنید، براون رایس. اگه ندارین از خاربار فروشیاتون، سوپرمارکتاتون سبوس گندم بگیرید که چلتوک داشته باشه. اون براون رایس رو خودتون تو خونه درست کنید، بریزین رو برنج سفیدتون. نان سفید ایس جانک فود. 3 تا قتل عام جهانی رو استفاده نکنید. نمک سفیده، شکر سفیده، آرد سفیده.